Hello, dear friends. Welcome to Provok Tour channel. Thanks for watching and supporting my channel. I will thank all of you. Thank you. بزنم من بندازم اینا مؤسسه حیات نه حیاته از گفتم که نه حیاتی میخواد زنده است نه مورد زینب شک داشتم این لحظه اسلام برای امنیت صلوات دیگر Ben bunda derim ama görse sen de masada şemanı ben de. چجوری بدیم؟ چهار لا حیات الا بالموت اما مردم بودم این مقدار مردم اومده گفتن موضوع به هم دیگه یه مقدار از این اثر میذاره اگه من خودم عامل باشم در من اثر میذاره اگه نباشم اثر نمیذاره در شما اثر نمیذاره موضوع اثر باشه بابا حسن ساله نمید گنجش توبه دید این که اونجی چای بجه
Çok da